سلام خدمت علاقه‌مندان بازیافت طلا. توی این ویدیو قصد دارم طلای همه این ضایعات کامپیوتری رو با استفاده از پودر گیلدورا بازیابی کنم. پودر گیلدورا یک ترکیب اختصاصی هستش که برای تهیه اون میتونید با پیج اینستاگرام من پیکی پلنز یا پیج نماینده های من در ارتباط باشین یا میتونید مستقیما به سایت فروشگاه ما gildura.shop مراجعه کنید. بعد از اینکه کلیه قطعات کامپیوتری مثل پین‌های مادربردی، آیسی چیپ‌ها و سی پی یو آماده شدن، وقت این میرسه که بازیافت طلا رو شروع کنیم. برای شروع 5 گرم از پودر گیلدورا رو توی آب جوش حل میکنم و میذارم روی حرارت. یکی از سی پی یو ها رو بر میدارم و توی محلول شروع به تلاشویی میکنم. حدود 3 دقیقه بعد بخشی از طلای سی پی یو توی محلول حل میشه. و مجموعاً حدود 10 دقیقه زمان برد که همه طلای ضخیم سی پی یو سرامیکی توی محلول حل بشه. بعد از اون بقیه قطعات رو هم به محلول اضافه کردم. و همونطور که مشاهده میکنید همه طلاهای روی قطعات سی پی یو به خوبی توی محلول حل شدن. برای رسوب دادن طلا از محلول با استفاده از پودر رسوب دهنده نیازی که محلول کاملا تمیز باشه. و همین خاطر 15 گرم سود پرک به محلول اضافه کردم و اونو فیلتر کردم. برای بازیابی رشته های طلای داخل آیسی چیپ ها اونا رو سوزوندم و آسیاب کردم. اجازه دادم که آیسی چیپ ها به خوبی به خاکستر سفید تبدیل بشه. بعد از اون خاکستر آسیاب شده رو با استفاده از الک مش 100 الک کردم که ناخالصی ها روی الک باقی بمونه و ذرات طلا همراه با خاکستر از الک عبور کنه. و دوباره خاکستر الک شده رو گذاشتم روی شعله که کاملا سفید بشه. این کار به فیلتر کردن محلول توی مرحله های بعد خیلی کمک میکنه. هشت گرم از پودر گیلدورا رو به 400 سی سی آب جوش اضافه کردم و اونو ریختم روی خاکستر آیسی ها. فشار آبی مواد رو روی حرارت گذاشتم و به مدت 45 دقیقه هر 5 دقیقه به مدت 1 دقیقه با همزن شیشه محلول رو هم زدم تا جایی که زیر بشر ذرات طلای رنگ دیده نشه. محلول آبی طلا رو توی ظرف دیگه سرریز کردم و خاکستر رو چند بار با آب داغ شستم و به اون محلول به دست اومده مقداری سود پرک اضافه کردم و فیلتر کردم که با پودر رسوب دهنده رسوب بدم. محلول کاملا شفاف و تمیز که فیلتر شده رو گذاشتم روی حرارت که به جوش بیاد. بعد از به جوش اومدن محلول آروم آروم و با نوک انگشت شروع کردم به اضافه کردن پودر رسوب دهنده تا جایی که تغییر رنگ محلول ایجاد بشه و ذرات معلق طلا توی محلول تشکیل بشن. بعد از اینکه ذرات طلا توی محلول تشکیل شد به مدت ربع ساعت اجازه میدم که بجوشه که ذرات طلا سنگین و ته‌نشین بشه.
برای تلاشویی پین‌های کامپیوتری و CPU ها حدود 3 لیتر آب رو توی لگن استیل ریختم و روی حرارت قرار دادم که به جوش بیاد و بعد از اون حدود 30 گرم پودر گیلدورا رو به محلول اضافه کردم و تلاشویی قطعات رو شروع کردم. حدوداً توی ربع ساعت تلاشویی همه اون قطعات تموم شد و اونا رو دونه دونه از توی محلول خارج کردم که میشه با استفاده از یک آبکش همه این مراحل رو یک بار انجام داد. بعد از اون پین‌های مادربردی کامپیوتر هم به محلول اضافه کردم که با همون محلول طلاشون شسته بشه. برای بازیابی طلا از این 3 لیتر محلول من قصد دارم که از روش الکترولیز استفاده کنم. روش الکترولیز یعنی استفاده از جریان برق مستقیم یا DC برای رسوب‌دهی طلا یا آبکاری طلا. به این منظور محلول رو توی سطح سرریز کردم که از قطعات توی کف ظرف استیل جدا بشه و به اون 45 گرم سود پرک اضافه کردم و 1 قاشق غذاخوری آسکوربیک اسید یا ویتامین C گرید خوراکی. همه این مواد و وسایل رو میتونید از پیج اینستاگرام ما تهیه کنید. از یه پاور دست دوم کامپیوتر به عنوان منبع تغذیه استفاده کردم و سیم زرد اون رو وصل کردم به استیل نگیر و از سیم مشکی اون رو وصل کردم به یه تیکه سیم ظرفشویی. طلا روی سیم ظرفشویی که به سیم منفی وصل هست آبکاری میشه. باید دقت کرد که این دو سیم رو جابجا وصل نکنید. بعد از اون سیم ظرفشویی رو گذاشتم توی جوهر نمک و روی حرارت دادم که سیم ظرفشویی حل بشه. همونطور که مشاهده میکنین با حل شدن آهن سیم ظرفشویی طلای آبکاری شده روی آهن توی محلول رها میشه و با فیلتر کردن قابل جداسازی است. و اینجا هر دو طلای رسوبی به روش پودر رسوب دهنده و طلای آبکاری شده به روش الکترولیز رو مشاهده میکنید. بعد از فیلتر کردن هر دو طلای به دست اومده، طلا آماده ذوب هستش. برای ذوب طلا من از هواگاز استفاده کردم که شما میتونید توی خونتون به راحتی با استفاده از کوره خونگی ساخت ما و با استفاده از گاز پیکنیک به راحتی طلاتون رو ذوب کنید. جهت سفارش کوره میتونید به پیج اینستاگرام ما پیکی پلنز پیام بدید. طلای بازیافت شده توی این ویدیو حدود 1 گرم و 130 سوت طلای 24 عیار شد که به قیمت امروز حدود 10 میلیون تومان ارزش داره. برای ویدیوهای بیشتر فراموش نکن که کانال منو سابسکرایب کنی و این ویدیو رو برای دوستات بفرست. در ضمن کامنت فراموش نشه.